نرگس مومند که از روی خط اسکایپ با ما هستند. سلام بانو مومند، صبحتان بخیر. سلام تاسو ته، سلام درنو اوریدونکو ته، سهار دې تاسو ټولو په خیر، ان شاء الله چې جوړ او صحت مند اوسئ او له کرونا څخه هم په امان اوسئ. بسیار تشکر، سلامت باشین. ما هم خوشحال هستیم از اینکه شما را امروز هم در برنامه از روی خط اسکایپ با خود داریم. ابتدا می خواهیم که در مورد آغاز روند توزیع نان خشک در خبازی های شهر کابل بر ما معلومات بدهید. تشکر شما باز هم. البته ما این پروسه را آغاز کردیم، طوری که شما در جریان هستید که ما فی الحال در یک وضعیت متاسفانه در یک وضعیت بسیار خراب قرار داریم. البته بنابرای که ما به یک حدی بتانم از یک طریق بتانم به همتان عزیز خود همکاری و کمک بکنیم، توزیع نان آغاز شد. بنابر تغییری که در توزیع نان نسبت به پروسه های قدیم داشتی است که ما در توزیع نان نه تنها که وکیل گذر و مسجد ها امامان مساجد، بلکه از وکلای گذر در ساحات مختلف، وکلای شورای زنان و مردان و اشخاص مختلف از جامعه مدنی پایشان دخیل ساختیم، رئیس های بای ناحیه ما، اشخاص مختلفی که در ریاست های مرکزی ما کار میکنن، اشخاص مختلف و پایشان در این پروسه دخیل کردیم تا ما بتانیم که حق به حق دار و به مستحقین برسه. بنابراین رسما ما از یک هفته بعد این سری کار جریان داشت تا ما امو لیست مستحقین شناسایی شود. بنابراین که لیست مستحقین در بعضی ساحات شناسایی شده، امرای ما شریک شد. رسما دیروز ما کار آغاز کردیم و باز میره میخوام یادآور شام که میشه در این لیست هایی که با ما رسیده باشه امکان داره که بسیاری از حال هم میشه مستقین مانده باشه که به او تا حال در لیست، در جمله در اشخاص که در لیست با ما هستن در لیست نامده باشه، ولی چون که روز اول کار ما دیروز بود، لیستی که تا دیروز شام هم دیروز پیش از یه ساعت یک بجا که توزیع نان آغاز نکرده بوده و وقت با ما شریک شد و لیستی که تا شب همراه ما شریک شد، لیستی که امروز هم ما شریک میشه، دقیقا در اون تغییر به خاطر میاد، چون که در تعداد مستحقین اضافه تر میشه، کسانی که میمانه او هم دوباره در اون لیست اضافه میشه. بنان رسما ما این پروسه را دیر آغاز کرده و ان شاء الله به این شکل ادامه داره. بسیار عالی. آیا روند توزیع نان در خبازی های شهر کابل ساعات مشخص دارد تا افرادی که نیازمند هستند به این خبازی ها مراجعه بکنن و نان به دست بیارن، و یا در همه اوقات که بخواین اونا میتونن که نان به دست بیارن؟ نان خب وقتی که نان توزیع میشه دقیقا و آرد میباشه که او باید خمیشه و اوقات مشخص به خاطر توزیع نان میباشه. دیروز توزیع نان بعد ساعت یک بجه یک و نیم بجه آغاز شد و بعد تا شب نو وقت هم به اون شکل ادامه داشت و می شکل امروز و روزهای بعد هم به این شکل ادامه داره. و دیگه ای که بنابر سوالی که شما آینده تمام خباسی های نان توزیع نان جریان داره، نه خیر، تنها او از جمله او خبازی هایی که امرای ما ثبت هستن در او خبازی ها توزیع نان جریان داره. و این بازم تکرار میکنم که میشه بعضی از خبازی ها مانده باشه در بعضی از مایه ها یا بعضی از مستحقین مانده باشه، بنابرای که دیروز اولین روز کار ما بود و در بعضی از صاحب شکل درست نتارسته، مگر در روزهای آینده انشاءالله تا صبح و امروز و چند روز بعد انشاءالله بتانیم که در تمام خبازی ها و تمام مستحقین ما بتانیم که نان ها توزیع کنیم. بسیار خوب. در نخستین روز آغاز روند توزیع نان در خبازی های شهر کابل، تعداد افرادی که واقعا نیازمند بودند مراجعه کرده بودند، ولی تمامشان نکات صحی که از طرف وزارت صحت عامه به خاطر از پیشگیری از ویروس کرونا یادآوری شده بود اصلا رعایت نکردند. یک تعداد زیادشان ماسک نداشتند، دستکش نداشتند و حتی فاصله ها را هم رعایت نکرده بودند. آیا شما در این زمینه هم برنامه مشخص دارین؟ البته در او جمله او خبازی هایی که امرای ما ثبت هستن و توزیع نان در او جریان دارن داشت، ما دیروز در او توزیع نان جریان داشت، نهایتاً و یعنی اشدن ما سرشان فشار آوردیم. نماینده های اشخاص مختلف که در امون ساحه می باشه، یگانه علت شمیست که وا امی پروسه را ببینن و ببینن که آیا نقاط صحیح را مراعات کردن یا نکردن. یعنی ما نهایتا کوشش میکنیم که وا نقاط صحیح را مراعات کنن و نماینده هایی که در او ساحه میباشه، یگانه علت شی است که وا باید ما یک نماینده داشته باشیم تا دوباره با ما پور شریک بسازه. بسیار خوب. این پروسه هم مشخصا چقدر وقت ادامه پیدا خواهد کرد؟ خب ما کار دیروز آغاز کرده و انشالله تا وقتی که البته وضعیت دوباره نرمال میشه تا مو تا مو وقت ادامه داره. و دیگه ای که فراموش کردم این موضوع رو بگویم که یعنی از دیروز بتر بعضی از عکس‌ها که در فیسبوک و در فضای مجازی
بالا و پایین میشه در بعضی از نانوایی هاست که عکسایشان گرفته شده و گفته شده که گویا در این نانوایی ها به شکل درست نکات صحیح مراعات نشده. خواهش ما سمتران عزیز ما است که ما پروسه را جدیدن آغاز کردیم به نمره ما همکار باشه و عکسایی که قبلا گرفته شده، یعنی بسیاری از عکسایی که از دیروز وقت ما خودم شخصا در فیسبوک دیدم و از جمله عکسایی بوده که قبلا گرفته شده، از جمله خبازی هایی که ما از دیروز او را مد نظر گرفتیم، ما او را از طریق فضای مجازی خودم نشر کردیم که اشخاصی که در او خبازی استاد بشن منتظر میمانه، ساحات مختلف برشان مشخص ساختیم، یعنی دایره زدیم و در این ساحه یک نفر، در این ساحه با اشخاص ساحه منظمی که در بین دو نفر باید چقدر فاصله مراد شده، با مؤسس برشان نشانی شده. بسیار عالی، یک دنیا سپاسگزار هستم از اینکه در مورد آغاز روند توزیع نان در خبازی های شهر کابل بر ما معلومات دادین و مشخصا اگر کوتاه بگوین که چقدر نانوایی ها و خبازی ها فعلا در شهر کابل باز هستند و یک فرد مستحق چند نان است. فعلا حال البته در حدود 1300 و 1300 چند خبازی ها امرای ما ثبت است و در هر خانواده اشخاصشان متفاوت است، یعنی اگر دو نفر باشه در یک خانواده با او چهار نان، اگر چهار نفر باشه با او هشت نان و بالاتر از ده نفر که در یک خانواده می باشه در حدود ده نان برشان توزیع میشه. و بعضی از عکسای دیگه که از دیروز در فیسبوک هم واکسن را میبینیم که گویا خیانت شده در این ساحه، در این پروسه با بسیاری از مردم دونان یا سینان توزیع شده، البته او نظر با فامیلایشان متفاوت است و در بعضی از اوقات مثلا عکسایی که دیروز ما دیدیم نانهای جوره‌ای و نانهای تاقی هم فرق میکنه، مثلا اگر به یک فامیلی که ده نان توزیع میشه اگر نانهای جوره‌ای باشه پنج نان توزیع میشه باشه. بسیار خوب، یک دنیا تشکر میکنم بانو نرگس مومن سخنگوی شهرداری کابل از اینکه به ما فرصت دادین و معلومات جالب را در مورد آغاز روند نان در خبازی های شهر کابل بر ما و بیننده‌های عزیز شریک کردین. اوقات خوب و خوش برتان میخوایم. ما روزتان خوش. سپاسگزار هستم از اینکه بیننده برنامه های ما هستید. اگر میخواین برنامه قبلی ما را ببینید اینجا را کلیک نمایید. اگر میخواین برنامه بعدی ما را ببینید اینجا را کلیک نمایید. و اگر میخواین به چینل یوتیوب تلویزیون جهانی آریانا بپیوندید پس اینجا را کلیک نمایید.